خب سلام، اومدیم با آموزش سرلاک دادن به پرندگان. ما اینجا یه دونه عروس هلندی داریم. هلندی در خدمتتون هستیم. ما اینجا یه دونه عروس هلندی داریم. عروس هلندی به این حالت با دست چپ میگیرید، دست راست هم سرنگ. به این حالت سرنگ رو میفرستید سمت چپ خودتون یا میشه سمت راست پرنده. آروم سرلاک رو وارد میکنید. اشتباه بفرستید ممکنه عروستون خفه شه. دوباره نگاه، گرفتید، آروم میفرستید سمت، نگاهی که مقاومت میکنه ولی خب میفرستید داخل. برو. پس شد چی؟ باز سرنگ که دست راسته، عروس دست چپ، آروم میفرستید سمت چپ و هیچ سرلاک میدید طبق همین فیلم.